سلام دوباره. به قسمت دوم برنامه خوش آمدین. من کمی صبر میکنم بقیه دوباره بیان روی خط. عزیزی سوالی پرسیده بودن که یکی از معلمای معنویشون بهشون گفته یه اتفاق بدی میخواد بیفته. اول اینکه فکر کنم منظورشون معلم فیزیکیشون تو بعد فیزیکیه. من بارها تأکید کردم که خیلی مهمه که از کی کسب اطلاع میکنید، و معمولا کسی که اطلاعاتی به شما بده که آرامش شما رو بگیره یا شما رو ترس بده به شما کمک نکرده. خب مثلا من اگه بیام به شما بگم خب یه اتفاق بد برات میخواد بیفته، ولی بعد بهت نگم براش چه کار بکن، چه فایده داره؟ بعد مسئله اینه که مثلا یه خانمی اومده بود میگفتش که یه کسی که مثلا پیشگو چیزی بوده یا فالگیر بوده، نمیدونم از اینجور زمینه ها، بهش گفته که یه شب توی بنبست میمیری تو، مثلا یه شب نیمه شب تو بنبست تو میمیری. و ایشون هراسون پرسیده بود که آره این شخص این حرف رو به من زده و من خیلی نگرانم و چیکار کنم. و گفتم خب در درجه اول نصف شب تا تو بنبست چیکار داری؟ وای چه قراره تو نصف شب بری توی یه بنبستی بمونی؟ خب تو بنبست نرو نصف شب. ولی چرا اختیار و ذهنتون رو در دست مردم میگذارید، در دست دیگران، در دست آدمای نادان میگذارید؟ شنونده باید عاقل باشه. هر حرفی رو خود ذهنتون رو در درجه اول در اختیار دیگران نگذارید. مثلا یه خانم یه بار از من پرسیده بودن من دو تا بچه داشته باشم خوبه یا چه تعدادی بچه ها خوبه؟ خب شما اختیار داری، خودت باید انتخاب کنی، چرا از من میپرسی؟ حالا بالفرض من اگه یه آدم سوء استفاده گری باشم و بیام به شما بگم نه 5 تا بچه خوبه، شما میری 5 تا بچه به دنیا میاری؟ نه، باید شنونده باید عاقل باشه. خودتون باید هوشمند انتخاب کنید و ذهنتون رو در اختیار آدمای نادان نگذارید. حالا تو این زمینه هم مشابه، اولا اینکه مثلا بعضی اوقات اگر که توی خواب یه ندایی به شما میدن برای یه اتفاقی، هدف اینه که فرصت داشته باشید برای تغییرش. ولی اگه یکی فقط بیاد یه چیز کاذب به شما بگه، بعد وقتی ذهنت مشغولش میشه همونو به خودت جذب میکنی. بنا به قانون جذب امواجی که میفرستی اونو به خودت جذب میکنی. اگه دائم داری میگی نکنه اینطور بشه، نکنه اینطور بشه، داری امواج میفرستی، به اون قضیه داری توجه میدی و اونو جذب میکنی. این مثال قدیمی که میگن آدم از هرچی میترسه سرش میاد، به این حسابه. این قانون جذب رو داره بیان میکنه که به اون چیزی که توجه بدی جذبش میکنی. حالا وقتی شما پیش یکی میری که خبر بد به شما میگه، بعد ذهنت مشغولش میشه، خودت به خاطر توجهی که بهش میدی بر خودت خلقش میکنی، فراهمش میکنی. پس در درجه اول ذهنتون رو در اختیار آدمای نادان نگذارید. روح بزرگ شما، معلمای شما همه آگاه هستند و بهترین منبع اطلاعات برای شما هستند. و شما با کارماسوزی میتونید آینده رو تغییر بدید. آینده یک احتمال 100% نیست. من مثلا چند سال پیش یه بار تو خواب به من نشون دادن که قراره یه تصادفی بشه و در این تصادف هم قرار بود که من آسیب جسمی زیادی ببینم. خب این پیام رو به من زودتر دادن، چون از احتمال روح بزرگ شما، معلمای نوری شما از احتمالات آینده آگاهن و بنا به پترن انرژی و پترن کارما میتونن ببینن که احتمالات آینده چیه. و این پیام رو به من نشون دادن. من برای حدود 2 هفته اینطورا وقت گذاشتم روی ریشه یابی و کارماسوزی روی این قضیه، و با کارماسوزی و ریشه یابیایی که کردم اون اتفاق نیفتاد.
که هدفش هم همین بود. هدف آگاه کردن من به این آینده این بود که من تغییرش بدم. کارماسازی کنم، تغییر درش ایجاد کنم. حالا شما مگه هر مسئله هست میتونید از روح بزرگتون ریشه یابی بکنید و برش کارماسازی بکنید. ولی مهمتر از این اینه که ذهنتون رو در اختیار آدمای نادان نگذارید. خانم زهره، من چطور کارماسازی کنم؟ شما اگر که جدید هستید به این گروه ما، اولا خوش آمدید. دوما اینکه اگه به کانال دوم من رجوع کنید، فرهناز جی 2017 در تلگرام، ویدیوهای من اونجا هست که مرور کنید، با مطالب من بیشتر آگاه بشید. ولی یه راهش این هست که از روح بزرگ خودتون قبل از خواب درخواست بدید. جمله درخواستی رو 3 بار تکرار میکنید قبل از خواب. مثلا اگر میبینید مشکل مادی دارید، این یعنی که شما کارمای مالی دارید. شما قبل از خواب میتونی بگی از روح بزرگم درخواست میکنم به کارمای مالی من درمان بده. جمله رو 3 بار میگید، بعد میگیرید میخوابید. بعد در فضای خواب که جسمتون خوابه، خودتون به کمک روح بزرگتون درمان میدید به اون کارمایی که ایجاد شده که اکثرش مربوط به عمرهای قبله. بنا به میزان کارما این درخواست رو بعد یه مدتی بدید. مثلا بعضی وقتا 1 هفته، 1 ماه، 3 ماه، دیگه اون بستگی به میزان کارما داره. درخواستتون رو بعد ادامه بدید، ولی به ویدیوهای من توجه بدید. با مطالب بیشتر آشنا میشید، میتونید هم در کلاس امور مادی من شرکت کنید. آیا مادر ترسا آواتار بود؟ نه، ایشون آواتار نبودن، ولی قلبشون باز بوده. قلبشون باز بوده و بسیار مهربان بودن، ولی آواتار نبودن. نه. دلیل زلزله، خب بعضی قسمت ها زلزله نشین هستند، ولی این مربوط میشه به تغییرات زمین. زمین خودش در حال تغییره. اگر ما آگاه باشیم، قلبمون باز باشه، باز شدن قلب زمان میبره، ولی باز شدن قلب خیلی مهمه. قلب که باز بشه، شما حضور ذهن پیدا میکنید به خیلی مسائل، خیلی از حساتون فعال میشه. اگه ما آگاه باشیم و قلبمون باز باشه، ما میتونیم زلزله رو بفهمیم قبل از که اتفاق بیفته و خودمون رو آماده کنیم. یکی از دلایل مسائلی که پیش میاد عدم آگاهیه، عدم آگاهی به خود. و اگر هم در اون لول آگاهی باشیم، انرژی ما تأثیر پذیره در انرژی زمین و انرژی زمین تأثیر پذیره در انرژی ما. هر جایی که قلب ها باز باشه، عشق بیشتر باشه، این حتی تغییرات زمین آرامتر اتفاق میفته. مثلا در حوالی که عشق بیشتر باشه، زلزله شدتش کمتر میشه. خواهش میکنم خانم زهره. درخواست درمان برای کارما مالی دادم، خواب نهنگ دیدم. نهنگ فرصته، یعنی فرصت هایی براتون پیش میاد، از فرصتاتون استفاده کنید. درمان برای خشم دادم، دیدم تو ماشینم راننده که ربطی به موضوع نداشت چنان با سرعت بالا میرفت که من از ترس فقط گریه میکردم. خب یه پیام خوابتون اینه که ترستون مانع شما هست. بعد ببینید اون کسی که راننده بود کی بوده. معمولا خودت باید پشت فرمان باشی. معمولا اگه میبینی یکی دیگه پشت فرمانه، یعنی که اختیارت رو دست کسی دیگه ای دادی. ولی یه پیامتون اینه که ترستون مانع پیشرفت و رشدتون میشه. بعد ترستون رو رها کنید. خانم نگار، تو کلاس پاکسازی من شرکت کنید. سلام به خانم سیمین، خانم مرمر، خانم نظریل. برای بچه دار شدن از خالق چطور درخواست بدیم؟
میتونید از خالق درخواست کنید به شما بلسینگ یه فرزند خوب بده که در سالم و در مسیر نور باشه. یه سوالی عزیزی فرستاده بودن راجع به اینکه اگه میتونن مثلا جنسیت بچه رو مشخص بکنن. خب الان ممکنه تکنولوژی و علم به جایی رسیده باشه که بتونن به نوعی این کارو بکنن. حالا من دقیق اطلاعاتی در این مورد ندارم که مثلا از لحاظ علمی چه کارایی میشه کرد که جنسیت بچه مشخص بشه. ولی پیشنهاد من اینه که اصرار بر جنسیت بچه نداشته باشین. معمولا کسی که قرار بچه دار بشه برنامه ریزی کردید خودتون که مثلا بچهتون دختر باشه یا پسر باشه. گاهی اوقات که اصرار نشون میدید، چون این اصرار یعنی تبعیض، یعنی مثلا اگه بگی من پسر میخوام یعنی دختر نمیخوام و این یه تبعیضه. وقتی که اصرار به خرج میدید در یک اموری، برای خودتون درس فراهم میکنید. یعنی چی؟ یعنی ممکنه، نه 100%، ولی ممکنه یه درسی برای شما فراهم بشه که مهمترین چیز برات سلامتی بچه باشه. پس بهتون پیشنهاد میدم درخواست بدید فرزندی که از لحاظ جسمی و روحی سالم و در مسیر نوره. این درخواست مناسبیه. بعد از روح بزرگتونم ریشه یابی کنید که چه چیزی مانع بچه دار شدن میشه. معمولا ریشه کارمایی داره. اوکی. سلام به خانم عاطفه منو نجمه، خانم نجمه، خانم هم چون مریم. مرسی از منم، شما رو دوست دارم. من درمان کارما میدم، خواب هم یادم نمیمونه. اگه خواباتون یادتون نمونه درمان ایجاد میشه، فقط حضور ذهن بهش ندارید. ولی قبل از خواب مراقبه کنید، این به حضور ذهن در خواب کمک میکنه. خانم شیما در کلاس پاکسازی من شرکت کنید. من ورزش های سنگین قدرت دارم انجام بدم، ولی کار نظافت خونه به محض اینکه میخوام انجام بدم همیشه قدرت ندارم. احتمالا به خاطر اینه که نمیخوای انجامش بدی. از روی بزرگتون ریشه یابی کنید. احتمالا یا حس خوب بهت نمیده، یا خاطره خوبی ازش نداری، یا چیزیه که باب میلت نیست، یعنی با میل انجام نمیدی، نمیخوای اون کار انجام بدی. ممکنه ریشه کارمایی هم داشته باشه. مثلا ممکنه در یکی از عمرای قبلت نظافتچی بودید یا خدمتکار بودید و مثلا ممکنه کسی که اون موقع رئیست بوده اذیتت کرده و خونه تمیز کردن مثلا یادآوری اون خاطره میشه برات. یه ریشه یابی بکنید براش از روح بزرگتون. یک مثال برای آواتار خانم نظری، حضرت مسیح آواتار بودن. آواتار کسی که تناسخ فیزیکی قبلا نداشته و کارما نداره، فقط برای آگاهی میاد، فقط برای آگاهی دادن میاد. حضرت مسیح آواتار بودن. خانم سعیده، این جواب دادم برای کسی دیگری. برای بچه دار شدن از خالق درخواست بدید، بگید از خالق و فرشته درخواست میکنم به من بلسینگ بدید برای بچه دار شدن و داشتن بچه ای سالم از لحاظ جسمی و روحی و بچه ای که در مسیر نور باشه. روش ارتباط با خالق انتخاب خودتونه. خودتون انتخاب کنید. اون چیزی که ارتباط شما رو با خالق قوی تر میکنه انتخاب خوبیه. خودتون انتخاب کنید. کارماهامون مانع مراقبه میشه خانم آرزو؟ به نوعی ممکنه، بله، به خاطری که کارما در ارتعاش تاثیر ایجاد میکنه. ارتعاش که بالا نباشه در ذهنیت تاثیر داره. ذهن معمولا ارتعاش که بالا نباشه، ذهن هم خیلی مثبت نیست. ولی این به این معنا نیست که نمیتونید مراقبه بکنید.
مراقبه بیشتر باید یک عادت بشه. هیچ کسی اتوماتیک مراقبه بلد نیست. باید تمرین کنید. بعد اینقدر تمرینش بکنید که عادت بشه براتون. بعد از من تجربه که مثلا خودم داشتم در شوره مراقبه، بعد از حدود یه 6 ماه اینطورا که چون من در این مدت 32 سال تقریبا که گذشته که من شروع کردم از مراقبه، من روزی نیست که مراقبه نکرده باشم و هر روز حداقل 20 دقیقه نیم ساعت مراقبه داشتم. و در شروع یه مقدار زمان می برد تا آرام و کاملا تو مود مراقبه برم، ولی بعد از 6 ماه اینطور، حالا دقیقا زمانش یادم نیست، مثل این که بدنم بفهمه دوزارش افتاده، ذهنم دوزارش افتاده، فهمیده تو حالت مراقبه که میرم، یعنی تصمیم داشتم میخوام مراقبه کنم، خود به خود تو مود مراقبه میرفتم. یعنی یه مقدار زمان میبره تا جسمت، خود مغز فیزیکیت، ماهیچه هات، حافظه جسمیت این عادت برش بشه که خب حالا وقت مراقبه است. وقتی عادت بشه اتوماتیک میری تو مود مراقبه. ولی خب این برای هر کسی زمان میبره و بعد این زمان رو بدید، این وقت رو بذارید که تکرار روزانه روزانه مراقبه کنید تا عادت بشه برای شما. خانم هدایت، مجردم و چند بار خواب بارداری در ماهای آخر رو دیدم. تو این حالت که هدف شما بچه داری نیست و احتمال بچه داری هم نیست، پیامتون اینه که یه چیزی به زودی براتون آشکار میشه، حالا یا یک خبری یا یک اتفاق جدیدی، یه شروع جدیدی، یه چیز جدیدی براتون آشکار میشه یا یه فرصت جدید. خانم نگار، چطور شرکت کنم؟ اگه منظورتون کلاسای منه، از واتساپ پیام بفرستید، من بهتون اطلاعاتو میدم. فرصت؟ خب بعد هوشیار باشید دیگه. مثلا اگه یکی اومد به شما پیشنهاد کار داد، این یه فرصته. اگه یکی از شما حتی درخواست کمک کردی، میتونه یه فرصت باشه. بعد هوشیار باشید. از معلمای نوریم درخواست آگاهی دادم، خواب دیدم داخل آب هستم. آب نمادی از احساساته، یعنی بعد احساساتتون رو تعادل بدید که ریشش هم ذهنه. ذهن رو که تعادل بدید احساساتتون هم متعادل میشه. بل برای حافظه در خواب مراقبه کنید قبل از خواب، این کمک میکنه. خانم هم کیوانی، برای فروش ملک اول از روح بزرگتون درخواست کنید به شما نشون بده چه چیزی مانع فروش اون ملک میشه. احتمالش هست کارما ربط داشته باشه به اون ملک. مثلا اگه ملک اجدادی باشه، بعد ببینید که اون اجدادتون حتی اگر از این بود خارج شدن راضی باشن. چون بعضی اوقات ممکنه مثلا اگه ملک اجدادیه، اجداد شما چه در حیات باشن چه در حیات نباشن، وابستگیشون به اون ملک یا حس رضایتشون به اون ملک تأثیر داره. یا حتی مثلا کسی که ملک مال کسی دیگه باشه و اون ملک یه داستانی داشته، مثلا ناحق اون ملک رو از یکی گرفته باشن، اون ملک میتونه کارما داشته باشه. بعد ریشه یابی کنید که چه چیزی مانع فروشش میشه. از خالق و فرشته ها درخواست بلسینگ بکنید برای فراهم شدن یک خریدار خوب و مناسب و اینکه ملکتون به راحتی فروش بره. خانم معمار، سوالتون رو من ندیدم. برای بیماری سرطان بعد وقت مشاوره بگیرید. میتونید برای اگه کسالت های جسمی دارید، میتونید از بیماری هایی که از کانال میفرستم استفاده کنید، ولی یه وقت مشاوره بگیرید، من یه آموزش هایی بهتون بدم در این زمینه. از واتساپ درخواست بدید برای وقت مشاوره.
برای ازدواج درمان داده بودم، خواب بچه دیدم که گریه میکنه. خب تو این حالت باید به حستون رجوع کنید که نسبت به اون بچه چه حسی داشتید. این میتونه این باشه که باید به کودک درونتون توجه بدید. توجه به کودک درون یعنی که به خودتون عشق بیشتری بدید و ارتعاشتون رو بیارید بالا. آیا روح نگهبان؟ منظورتون از نگهبان چیه؟ فرشته های نگهبان؟ اگه منظورتون فرشته های نگهبانه، توی بعد نوری سن معنا نداره، چون روح یه انرژی ابدیه. ولی معمولا ارتعاش که بالا باشه جوانتر هستن. اون حالت مثلا اگه فرشته نگهبان یا معلمان نوری رو که میبینید، حالتهایی که دیده میشه سطح ارتعاش رو نشون میده. سن تو بعد نوری مطرح نداره، ما موجودات ابدی هستیم. سلام به خانم رحیمی، خانم بهارک، خانم نیلی. من خیلی ترس از مرگ پدر و مادرم رو دارم و این خیلی اذیتم کنه. خب جوابتون آشکار دیگه، به ترستون درمان بدید. این خیلی برای من جالبه، این خیلی برای من جالبه که موقت بودن ما در این بود خیلی آشکاره. آشکاره که همه ما مسافر هستیم، یه روزی میام یه روزی میریم. و برای من خیلی جالبه که چقدر مردم با این داستان مسئله دارن. هیچ کسی اینجا همیشه نیست. و حتی خود ما بارها بارها به دنیا آمدن و خروج از این بود رو تجربه کردیم. حالا درسته خیلی به حضور ذهن ندارن. یه دلیل این ترس از دست دادن شما، ترس از خروج خودتونه و ترس از تنهایی. باید به این ترساتون درمان بدید و بعد به خودتون یادآوری کنید هیچ کسی دائمی تو این بود نیست. حتی خود شما، خود شما شاید زودتر از پدر مادرت خروج کنید. خروج یک امر بسیار طبیعی هست، مثل به دنیا آمدن. و یه دلیلش هم فکر میکنم به خاطر چیزای خیلی کاذبیه که راجع به خروج گفته شده. خیلی چیزایی که راجع به خروج گفته شده همه کاذبن. راحت ترین مرحله این بود خروجه، راحت ترین قسمتش خروجه و حس آزادی میده، حس خوب میده، حس عشق میده. روح میگه آخه حالا یه نفس راحت میکشم. اون لحظه ای که خروج میکنی و آزاد میشی، حس آزادی و شادی و عشق میده، حس خوشحالی میده. خیلی هم راحته، حتی رها کردن جسم احساس نمی کنید. میتونید از روح بزرگتون درخواست کنید یکی از خروجهایتون رو که آمادگی دریافت دارید به شما نشون بده. ولی خروج چیز بسیار سخت راحتیه و باید درک بکنید که این خانه دائمی ما نیست. ما مسافریم. اینجا مثل مدرسه است. خانه اصلی ما در جای دیگری است. ما از اون خانه اصلیمون آمدیم به این مدرسه. مدرسه مونم که تموم شد، فارغ التحصیل که شدیم، برمیگردیم به خانه اصلیمون. به همین سادگی. مسئله مبهمی نیست. بعضیا خیلی دوست دارم پیچیدهش بکنم، ولی خیلی ساده است. تجسم کردن لازم نیست در مراقبه چیزی تجسم بکنید. مهمترین چیز در مراقبه سکوت ذهن و آرامش درونه. این یعنی مراقبه. حالا بعضی یه چیزایی دریافت میکنند، ولی مهم سکوت درونه، آرامش درون. خانم بهاره، برای اینکه گرفتار زلزله نشین، خب یکی این که در مکانهایی که زلزله نشین هستن زندگی نکنید.
ولی این راه حل نیست. بعد به این ترستون درمان بدید. خب آدمای دیگه که اونجا زندگی میکنن چیکار کنن؟ اتفاقا مثلا کالیفرنیا زلزله نشینه. من توی یکی از زلزله های بزرگ اینجا بودم. خب دلیل نیست که من فرار کنم برم یه جای دیگه. هر جایی یه داستانی برای خودش داره. مثلا فلوریدا گردباد داره، نمیدونم نبراسکا طوفانا و رعد برقای بعضی وقتا میاد، هر جایی یه داستانی برای خودش داره. بعد به ترستون درمان بدید، که این ترس احتمالا ترس از خروجه. به ترستون باید درمان بدید. و یه نکته مهم، مثلا در همین کرمانشاه افرادی بودن که خونشون آسیب ندیدن، یا مثلا در همین زلزله بزرگ اینجا خونهایی بودن که مثلا دوروبرشون خراب شده، خود خونه آسیب ندیده. یا مثلا یه آتش سوزی خیلی بزرگ اینجا شده بود چند سال پیش که خیلی کل خونهای بزرگ گرون قیمت آتیش گرفتن، یه خونه سالم موند. یه خونه سالم سالم ما بین این همه درختای سوخته، خونهای سوخته. این یعنی اینکه شما اگر در عشق باشید، سطح ارتعاشتون بالا باشه و از خالق درخواست بلسینگ بکنید و ریشه کارمایی هم قضیتون نداشته باشه، شما را حفظ میکنن. مثلا اون آقایی که خونش مونده بود، توی تنها خونه بود که سالم مونده بود بین صدها خونه که سوخته بود، ازش پرسیدن داستان چیه؟ میگفت من قبل از که این خونه رو بخرم، پدر بزرگم رو فکر کنم آوردم که به این خونه بلسینگ بده. و خودش میگفت که به خاطر بلسینگ پدر بزرگمه که این خونه سالم مونده. چون پدر بزرگش آدم آگاه و دانایی بوده و ارتباط با خالق. یعنی سطح ارتعاش شما و در عشق بودن، باز بودن قلب در خیلی چیزا تاثیر داره. حتی شما اگه سطح ارتعاشتون خیلی بالا باشه، آلودگی هوا روتون تاثیر نمیکنه. چون این اوراتون سالم و یک پارچه هست و اون حتی هوایی که نفس میکشی رو فیلتر میکنه. ما خیلی موجودات فوق العاده ای هستیم، شما خبر ندارید. توانایی هایی در شما هست که اصلا به خواب نمیبینید. یعنی برای همین شناخت از خود مهمترین شغل شماست. شناخت از خود، آگاه شدن به خود، آگاه شدن به خالق، قوی کردن ارتباط با خالق مهمترین شغل شماست. و توانایی هایی در شما هست که اصلا شما بهش آگاه نیستید. یعنی واقعا این خلقتی که خالق خلق کرده خودش یه معجزه است، شما خبر ندید. یعنی چون به خودتون آگاه نیستید. شما اگه سطح ارتعاشت بالا باشه، قلبت باز باشه، از خیلی چیزا محفوظی. حتی هوایی که مثلا شما ممکنه در آلوده ترین هوای مثلا مرکز تهران وایساده باشی، ولی اگه قلبت بازه، سطح ارتعاشت بالاست، هوایی که نفس میکشی با هوای یکی که بغل دستت وایساده متفاوت خواهد بود. سطح ارتعاشت حتی اون هوا رو تصفیه میکنه و شما هوای پاک نفس میکشی. حتی مشکلات فیزیکی رفع میشه. مثلا بعضیا که حتی چشم بصیرتشون باز میشه یا قلبشون باز میشه، خیلی از مشکلات فیزیکیشون رفع میشه. برای همینه که من بیشتر رو باز شدن قلب تاکید دارم. یعنی خیلی زیاد به بیماری ها توجه نمیدم، چون اصل مطلب باز شدن قلبه. قلبت که باز بشه، که البته زمان میبره، ولی قلبت که باز بشه خیلی چیزها رو حل میکنه. ترسات رفع میشه، آرامش پیدا میکنی، مشکلات فیزیکی رفع میشه. و این درخواست خیلی خوبیه که میتونید از خالق، از فرشته ها، از روح بزرگتون بدید. کمکم کنید قلبم باز بشه. اوکی، 13 ثانیه دیگه بیشتر وقت نیست. من قطع میکنم، برمیگردم که دیگه وسط صحبت قطع نکنم. حضور داشته باشید لطفا، برمیگردم.